بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین و صلی الله علی سیدنا محمد. عشق به امام حسین دارن قمه میزنن. ما در نیت پاک اونها حرف نداریم، راه اشتباه رفتن. مسئله عزاداری یا باید منصوص باشه یا اطلاقات باشه. به عبارت واضح تر، یا ببینیم ائمه خدا چه رقم عزاداری میکردن، و یا این است که یک اطلاقات و عموماتی درباره عزاداری باشه، ما به عرف مراجعه کنیم بگیم این مصداق عزاداریه. ائمه خدا مجالس تشکیل میدادن، مداحان می آمدن می خوندن اشعاری درباره عزاداری، صدا می زدن، خانوادهشون و دوستانشون رو می نشستن گریه می کردن و عظمت امام حسین رو در لابلای اون اشعار مداحان روشن می ساختن. این سبک عزاداری ائمه علیهم السلام بود. و بعدا نگاه میکنیم روایاتی که درباره عزاداری به طور مطلق صحبت میکنه، مراجعه به عرف میکنیم، ببینیم عرف چه چیزها را عزاداری میداند و چه چیزها را عزاداری نمیداند. گریه کردن عزاداری میدانند، سینه زدن و امثال اون عزاداری میداند، ولی آیا قبه زدن هم در عرف مصداق عزاداری است؟ زمان ائمه معصومین بوده؟ نه. در عرف مصداق عزاداری است؟ نه. از این گذشته این قبه زدن باعث شده است که دشمنان ما به وسیله آن دنیا رو بر ضد ما بشورانند، یعنی ایجاد تنفر کنند. عجیب است، یکی از دوستان میگفت امسال هر شبکه‌ای از شبکه‌های مخالفین رو باز کردم، دیدم از مراسم عاشورا جز غم زنی رو نشان نمیدن. اون مجالس باشکوه، اون دستجات باشکوه، اون برنامه‌های باشکوه، اون سخنرانی‌ها و مداحی‌های باشکوه، خبری از اونها نیست. هرچه هست فقط غم زنی نشون بدن که دنیا رو از ما متنفر کنن. من اگر در مجلس غم زنی باشم دوست دارم دست این غم زن رو ببوسم، غمه رو از دستش بگیرم، بگم برادر عزیز، این غم زنی امروز، حالا یک روز وضع دیگری داشت و بعضی علما درباره چیزی گفتن، امروز این غم زنی به ضرر اسلام و تشیع. من دستو میبوسم، یه واحد انتقال خونم اون گوشه، میگم آماده باشه، برو خونت رو اونجا بده، با این خونت نجات بده شخص مسلمانی را، نه اینکه با این خونت مسلمانی رو به خطر بینداز. میدانم روی عشق امام حسین این کار میکنه، اما این راه درست نیست. و از این گذشته ضرر زدن به خود در اسلام درست نیست. شما نگاه بکنید در این منظرهای غم زنی، بچه کوچکی را آورده، بچه داره گریه میکنه، داره سرش غمه میزنه، این هم به تمام دنیا روزا نشان میدهند و اون وقت دنیا را از ما متنفر میکنن. اون عزاداری با شکوه را انجام بده، اون دستجات با شکوه را انجام بده، اون برنامه‌های با عظمت انجام بده تا نام امام حسین در دنیا همه جا مورد علاقه واقع بشود. چرا این کار بشه؟ بعضی ها میگن حضرت زینب سلام الله علیه پیشانی رو به چوبه محمل زد. من باید عرض کنم اهل بیت سوار محمل نکردن،
سوار شتران بی جهاز کردن، محمل علامت احترامی. اسیران اهل بیت رو نمیخواستن احترام بزنن، سوار شترهای بی جهاز گاهی هم بچه ها میافتادن از اون پایین. چند تا کتاب معروف و معتبر من دیدم، یکی ارشاد مفیده، یکی مال ابو مخنفه، یکی کتاب دیگری است که امام حسین شب عاشورا به خواهرش گفت خواهرم صورت تو خراش نده، لطمه نزن، گریبان تو رو هم چاک نکن. چندین روایت. آیا خواهرش برخلاف دستور برادر رفتار کرده؟ به هر حال باز تردید ندارم، تکرار میکنم، تردید ندارم که اینهایی که قمه میزنن روی عشق به امام حسین دارن. حتی بعضیا میگن سرشون به دیوار میزنن، بعضیا میگن خورد شیشه درست میکنن، اینا روی عشق به امام حسین. اما راه صحیح نیست. عزیزان، کاری کنیم که امام حسین روز به روز در دنیا عظمتش بیشتر بشه، مردم دنیا عاشقش بشن، اهدافش رو بدانن. کاری نکنیم که اسباب مشکلاتی بشود. من به همه شما، حتی به غم زنها که انشاءالله مسیرشون رو عوض کنن، دعا میکنم که مشمول شفاعت امام حسین باشن و کارشون مطلوب امام حسین باشه، منتها مسیر رو انشاءالله عوض کنن. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.